3 روز از آغاز حملات اسرائیل به خاک ایران میگذره. تعداد زیادی از مقامات بلندپایه جمهوری اسلامی و فرماندهان سپاه پاسداران کشته شدند. این خوشحالی و شعف چگونه میتونه در بین مردم به اقدامی عملی علیه جمهوری اسلامی منجر بشه؟ در این حال در این برنامه ولتاژ میخوام به 3 پیام از سوی 3 مرد که میخوان سرنوشت مردم ایران رو همچنان یا رقم بزنن یا در آینده به دست بگیرن میپردازم. پیام های سید علی خامنه ای، بنیامین نتانیاهو و رضا پهلوی. اجازه بدیم به تمام کسایی که در تمام عمرشون نون جمهوری اسلامی رو نخوردند، باهاش کنار نیومدند و دست آخر هم تلاش داشتن دنیای بهتری رو بدون جمهوری اسلامی تجربه بکنن ولی در این روزها عزیزی رو از دست دادن، تسلیت بگم. امیدوارم در فردای پس از سرنگونی بتونیم یاد و خاطره این عزیزان رو اونطور که لایقش هستن گرامی بداریم. سلام میکنم به همه شما، چه اونهایی که در ایران این برنامه رو میبینن، چه عزیزانی که در خارج از ایران این روزها نگران اوضاع و سلامت خانواده و عزیزانشون و کلاً مردم ایران هستن. امیدوارم خوب باشید و بتونید در این روزها با حفظ روحیه و حفظ مسائل امنیتی هر کاری که میتونید در مقابله با جنگ و علیه جمهوری اسلامی انجام بدید. من ازتون میخوام قبل از اینکه شروع کنم کانال رو سابسکرایب کنید. اگه برنامه رو دوست داشتین، برای شنیده شدن این صداها که میدونم حرف دل بسیاری از شمایی است که برام نوشتید در کامنت ها و گفتید، دلم میخواد که این برنامه وسیع‌تر پخش بشه. تلاش کنید که این صدا رو بیشتر تکثیر کنید. پیشا پیش از همدلی، کمک، حمایت شما قدردانم. در این 2-3 روز گذشته با خیلی ها حرف می زدم، دوستانی که می گفتن ما خوشحالیم از این که اینا کشته شدن و میخوام بگم من عمیقاً در این شادی با شما شریکم. ما قطعاً حاضر بودیم هزاران به خیابون بیایم برای اینکه سلامی عزل سمت بشه و محاکمه بشه. نمیخواستم بگم که بمیره، اما کشته شدن سلامی دل بسیاری رو آروم میکنه. میدونن که در آبان چقدر نقش داشت و در چه جنایاتی سهیم بود و در کشته شدن صدها معترض مسئولیت داره، مسئولیت که هیچگاه پاسخگوش نشد. شمخانی رو همه میدونن که چه کرد و چگونه شادی در دل مردم اومد برای مرگش. در مورد حاجی زاده هم میدونیم که چقدر احتمالاً بسیاری از خانواده های پرواز و مردمی که همدل بودن با اونها از مرگ حاجی زاده خوشحال شدن. قطعاً این فقدان ها برای جمهوری اسلامی باعث تضعیفشه، حرفی درش نیست. مثل کشته شدن نصرالله و دیگر هنیه و دیگر سران حزب الله و حماس، برای اینکه تضعیف بشه اون جنبش ارتجاعی در منطقه. کسی این رو انکار نمیکنه و اتفاقا حق داریم شاد باشیم، حق داریم از نبودن اینها در جهانی که اینها فجایع درش ایجاد کردن، انسان کشی کردن، سنگ قبر کودکان و فرزندان مردم رو خراب کردن، خانواده ها رو گرفتن، شکنجه رو باب کردن، شکنجه رو تثبیت کردن و تداوم دادن و در تمام این سالها، در تمام جنایاتی که در ایران رخ داده، در تمام فجایعی که مردم مجبور به تحملش شدن، قطعا اینا دست‌اندرکاران اصلی بودن. در این حرفی نیست و خوشحالی شما حقتونه. تضعیف جمهوری اسلامی به نفع جنبش انقلابی است، به نفع طبقه. ببینید سلامی میتونست جابجا بشه در حین خدمتش در سپاه، میتونست یه موقعی جاش رو عوض بکنه، اما اینکه
در زمانی که مسئولیت داره و هنوز فرمانده کل سپاه پاسدارانه به یک باره در خواب نیست و نابود بشه، بحران ایجاد میکنه در اون ساختار. این بحران و این بی‌ثباتی لحظاتی است که باید بتونه جریان اعتراضی انقلابی ازش استفاده بکنه. به این معنی نیست که در همون لحظه قادر خواهیم بود، نه، اما این بی‌ثباتی تداوم داره. جمهوری اسلامی هنوز داره میخوره، جمهوری اسلامی هنوز داره از دست میده و اتفاقا نیروهای پایینیش بسیاریشون ناراضی میشن از این نارضایتی که در طبیعتاً سستی در اجرای تصمیمات ممکنه با خودش بیاره، باید استفاده کرد. برای همینه که اون تشکل‌های محلی استقلال عمل شما بسیار مهم میشه در اینکه این نیرو رو یک موقعی روزش به ضرورت آن موقعی که خواهد رسید آماده باشید که بتونید پس بزنید، بتونید قدرت رو به دست بگیرید و در یک کلام خلع سلاحشون کنید و قدرت در دست مردم مسلحی باشه که صلح و آرامش برقرار میکنن و به تأمین مایحتاج زندگی مردم میپردازن و با هم تصمیم میگیرن. مردمی که مال همون محلن، مال همون شهرن، همون میشناسن و میدونن چی نیاز دارن. این اون بحثیه که مهم میکنه موضوع تشکیل شورای محلات که به طور واقعی نه با پیام دادن و اطلاعی دادن شروع بکنن به کار کردن. توجه کنین رعایت نکات امنیتی، علیرغم اینکه دولت در بحرانه اما مثل همیشه دستگاه سرکوبش تلاش میکنه حفظ کنه اون دستگاه، نذاره آسیب ببینه، برای اینکه میدونه اگر یک طرف بمب هست که او رو تضعیف میکنه، طرف بعدی مردم متشکل هستن. برای همین از یک طرف موشک به سوی اسرائیل میندازه، از طرف دیگه در داخل کشور معترضین رو دستگیر میکنه و قانون میذاره و تبصره مینویسه تا بتونه راحت‌تر صداهای اعتراضی رو خفه بکنه. کمان که در این روزهای گذشته هم بسیاری از فعالین دستگیر شدن تحت عنوان حمایت و پشتیبانی از حمله اسرائیل و دولت متجاوز و متخاصم. این نکاتی است که باید رعایت کرد. باید بدونیم هرچند همه چیز آشفته است اما دستگاه سرکوب هنوز و مثل همیشه آخرین بخشی از این حاکمیت خواهد بود که به دست مردم بیفته یا از کار بیفته. به همین دلیل ما هم آخرین کاری که میکنیم علنیت افراطی و علنیتی است که دچار توهم این هستیم که حاکمیت دیگه قدرت عمل نداره. ناکارآمدی حاکمیت در ناکارآمدی سیستم امنیتی و اطلاعاتیش نیست. اونجا رو سیف نگه داشتن برای اینکه پایه‌های قدرتشون رو سواره. براشون بسیار مهمه. اینه که حواسمون باید به مسائل امنیتی شاید حتی بیش از پیش باشه. در این آشفتگی تحت عنوان جاسوس اسرائیل، همونطور که زمان جنگ ایران و عراق تحت عنوان جاسوس بعثی آدم‌ها رو تیروارون می‌کردن، میتونن به راحتی با این اتهام آدم‌ها رو از سر راهشون بردارن. من بعداً در ادامه بحثم به اینکه چگونه میشه از این شرایط استفاده کرد، اساساً شرایط جنگی و یک دولت خارجی چقدر میتونه از دلش یک دموکراسی بیرون بیاد یا نیاد حرف خواهم زد. اما اجازه بدین ابتدا به پیام هایی که سید علی خامنه‌ای، بنیامین نتانیاهو و رضا پهلوی طی 3 روز گذشته منتشر کردن، یعنی پس از آغاز حملات اسرائیل به ایران، نگاهی بکنم. نه اینکه رضا پهلوی رو انتخاب کردم چون مردم به حرفش گوش میدن یا احیانا هر چی گفته تا حالا اجرا شده، به هیچ وجه. اما برام مهمه، به ویژه برای کسانی که نمیشناسن هیچ راه سومی برای فرار از این شرایط، برای خلاص شدن از فجایع موجود و فکر میکنن ما زمان شاهو داشتیم، بریم ببینیم دوباره اگه برگردیم اونجا اوضاع به همون منوال میشه یا نه. برای همینه که پیام رضا پهلوی اتفاقاً با توجه به نزدیکیش به دولت اسرائیل
اهمیت پیدا میکنه. خامنه‌ای در پیامش که معلوم نیست در کدوم زیرزمین و پناهگاه مجهزی که با پول من و شما ساخته شده پیامش رو عنوان میکنه. پناهگاه هایی که احتمالاً برای چنین روزهایی ساخته شده بوده، احتمالاً هم مثل پناهگاهی که هیتلر داشت خیلی مجهز با داشتن وسایل و امکانات تفریح و خواهد بود. از اونجا این پیام رو ارسال میکنه. چهره‌ای که داره نشون میده از دست رفتن محور نزدیک به خودش، یعنی رهبر فرمانده کل سپاه پاسداران تا بقیهشون، چقدر ضربه مهلکی بوده براش. هنوز آماده نبودن. برای همین اول شروع حملات اسرائیل شاهد کشته شدن عده زیادی از فرماندهان سپاه و به اصطلاح دانشمندان هسته‌ای هستیم. اما خودشون رو جمع و جور میکنن طبیعتاً و سخت هست بشود در 24 ساعت دوم و سوم مجدداً چنین تعدادی از سران حاکمیت رو زد. پیام خامنه‌ای: رژیم صهیونیستی اشتباه بزرگی کرد، خطای بزرگی کرد، غلطی کرد و عواقب او رو بیچاره خواهد کرد به توفیق الهی. ملت ایران از خون شهدای گرانقدر نخواهد گذشت، از تجاوز با آسمان کشورش صرف نظر نخواهد کرد. تهدیداتی که در تمام این سالها عنوان کردن رو باز تکرار میکنه. در این حال ادعا میکنه که مردم پشت نیروهای نظامی هستند. مردمی که خودش دیده در سال 98 آبان 98 چگونه ریختن تو خیابونها و شعار مرگ بر دیکتاتوری و سید علی حیا کن، مملکت رو رها کن رو دادند. خجالت نمیکشید در این شرایط ادعا میکنید که مردمی که 46 سال زجر بودن شما رو تحمل کردن در چنین شرایطی قطعاً احساس میکنن که دریچه امیدی باز شده و این بار شما شاید به یمن موشک و بمب اسرائیلی از این مملکت گورتون رو گم کنید. این امید یک آدم عادی در کشور بحران زده، سانسور زده، فقیر ایرانه. 30 سال آدم ها رو به اینجا میکشونه. آزادی و رهایی و دموکراسیشون رو در سایه جنگ جستجو بکنن. خامنه‌ای ادعا میکنه این مردمی که بخشی از اعتصابات گذشته رو لااقل میدونیم، اعتصابات کامیوندارا در روزهای آخر منتهی به جنگ پدرشون رو در آورده بود. اعتصاب بازنشستگان، اعتراضات معلمان، اعتراضات دانشجویان، اعتراضات روزانه و هر ساعت زنان، اعتراضات کارگران در صنعت پتروشیمی و بقیه صنایع، همه اینا رو میبینن و باز ادعا میکنن، چرا که جنگ نیاز به پروپاگاندا داره. جنگ در واقع این کری خوندن ها برای طرف مقابل هم هست، همون کاری که نتانیاهو هم میکنه. ولی ما مردم ایران بهتر از هر کسی میدونیم که شرایط از این نظر لااقل با آغاز جنگ ایران و عراق تفاوت جدی داره. اگر اون موقع مردم به خاطر دفاع از خاک میهن فکر میکردند که دولت عراق رو به عنوان دولت متخاصم و متجاوز باید باش مقابله بکنن و هنوز گرم انقلاب و حمایت از دولت تازه به قدرت رسیده جمهوری اسلامی بودند، امروز تو اون شرایط نیستیم. امروز مردم از در وجه غالب از جمهوری اسلامی متنفرن. اگر سازماندهی نکردن اونقدر که باید، اگر آنچنان که باید در طی این 46 سال قدرت نداشتن که شما رو بندازن، تنها برمیگرده به مدد نیروی سرکوب شما، سانسور و تحمیقی که در جامعه راه انداختید.
علی خامنه‌ای بهتر از همه میدونه که وقتی این آدمای مهم اطرافش زده شدن و نابود شدن تضعیف شده. همونطور که با اونها احساس قدرت بیشتری میکرد امروز یقین داشته باشید ترس در وجودش افتاده. ترس اما زمانی تقویت میشه که صدای فریادهای شما و اعتراضهای شما رو هم بشنوه، که ببینه یکی یکی داره مراکز دولتی به دست مردم میفته. اونجاست که خامنه‌ای نفسش بند میاد. ببینیم نتانیاهو در پیامش چی میگه. در اونجا میگه جنگ ما علیه جمهوری اسلامی است. ما به دلیل اینکه میخوایم از خودمون حفاظت بکنیم و مقابله با سیاست هسته‌ای جمهوری اسلامی و گسترش تجهیزات موشکیش اقدام به این حملات کردیم. بعد انگار که یادشون میفته که شما قرار به عنوان ناجی مردم ایران همه رولی بازی بکنید. میگه اما از این فرصت پیش آمده حالا شما مردم ایران بیایید و استفاده بکنید. در واقع میگه ما برای منافع خودمون داریم میزنیم، اما حالا یه شرایطی ایجاد شده شما هم بریزین تو خیابون و جمهوری اسلامی رو سرنگون کنید. اولا به شما ربطی نداره کی و چگونه این مردم میریزن تو خیابون، که قطعاً میدونید که بارها ریختن و تلاش کردن و ما رو در مقابل این سوال مهم قرار میده که شما که انقدر خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی بودین تو اون 24 ساعت اول که همه رو در آپارتمان هاشون گیر آوردین چرا یه دونه از اونا رو اون پاستور ننداختید؟ شما قطعاً مادامی که آلترناتیو مورد نظرتون ازش خیالتون تخت نباشه خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی نیستین. جمهوری اسلامی و شما دائم همدیگر رو تغذیه کردید در تقویت گفتمان جنگ، ترسوندن مردم منطقه از جنگ و تسلیحاتی که خریدید و ساختید و انبار کردید و بودجه‌ای که برای تسلیحات نظامی استفاده کردید از جیب مردم کشورهاتون به بهانه خطر دیگری. ایران شما رو بهانه کرده بود و شما ایرانو. ولی جالبه در همه مصاحباتون هم گفتین سر اژدها و سر مار و سر فلان در تهرانه، خودتون رفتید زدید، سره رو نزدید. شاید بخشی از عزاداریه، بخشی از ملت هم همینه و اتفاقا حق دارن از همینجا به شما بدبین باشن. شما میخواین فقط جمهوری اسلامی در مقابلتون کوتاه‌تر بیاد. نه دلتون برای مردم ایران سوخته و نه به طور قطعی در امروز لااقل خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی هستید. آنچه که در این پیام برای من دردآور بود استفاده شعار زن زندگی آزادی، سوء استفاده و مصادره این شعار توسط یک جنایتکار در منطقه بود. Woman, life, freedom. زن، زندگی، آزادی. سیاستمداری که در سطح جهان مورد تنفر نیروهای مترقیه، نه فقط به دلیل آنچه در غزه کرده. شمایی که زیاد حوصله همدردی و همبستگی با مردم فلسطین رو ندارید، با شما هستن. نه فقط به این دلیل، به دلیل آنچه امروز و در آینده حتی با خود شما خواهد کرد، با خود مردم ایران. همانطور که وزیر دفاعشون گفت اگه حملات جمهوری اسلامی به ما تداوم پیدا کنه تهران رو به آتش میکشیم. و کی میدونه که تهران یا هر شهر دیگه‌ای در ایران بیش از اون چه که به آتش کشیدنش سران جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی رو آسیب بزنه مردم عادی رو به خاک و خون میکشه. سوء استفاده و مصادره شعار زن زندگی آزادی چیزی بود که در پیام نتانیاهو برای مایی که
این شعار رو حسش کردیم، لمسش کردیم و میدونیم چه هزینه‌ای در جامعه براش داده شده، دردآوره. اما یک نکته مثبت داره این مسئله. وقتی این شعار رو استفاده میکنه یعنی میدونه که جامعه به این شعار سمپاتی و همدلی داره باهاش. مصادره یک شعار از محبوبیت اون شعار در جامعه برمیاد و این پاسخ به تمام اون کسایی است که در تمام این سالهای اخیر پس از جنبش ژینا سعی کردن این شعار رو خراب بکنن، تخریبش بکنن و از ذهنها پاکش بکنن. اما نتانیاهو ارزیابی دقیق تری داره از وضعیت جامعه ایران. میدونه شعار زن زندگی آزادی خودمونیش اینه که بهتر میگیره. اما آقای نتانیاهو، مردم ایران قطعاً با تجربه کودتای 28 مرداد آشنان. 57 رو دیدن که چطور دولت‌های خارجی براشون نقشه کشیدن و دولت سازی کردن. برای همین دیگه تن به این نوع دولت و رهبرسازی ها نمیدن. بهش هم خوشبین نیستن، چه شما باشی، چه دولت انگلیس باشه، چه CIA و دولت آمریکا باشه. این رو یادتون نره. ضمناً اسم عملیاتشو نتانیاهو گذاشته طلوع شیران. با مسماست، با شیر و خورشیدم میخوره. آخرش هم میگه نور بر تاریکی پیروز است. مثل تبلیغ کوکاکولا که آخر فیلم ها یک سایه ازش میاد و تو رو تشنه میکنه. شما میخواین با این اسم گذاری ها مردم رو بکشونید به گفتمان دولت مورد نظر خودتون. شما نقشه دارید. مردم ایران نقشه شما رو نقشه برآب میکنن. برای اینکه مردم ایران نمیخوان و نمیذارن پشت سرشون تصمیمی گرفته بشه. مردم ایران میخوان در تصمیم گیری و مشارکت در تمام اقدامات سیاسیاتی دخیل باشن. دوره بزن در رو تموم نشده، اما دوره ساختن رهبر و دولت در تبعید و تحمیلش به مردم احتمالاً تموم شده. مردم ایران باهوشتر از این حرفان. و اما رضا پهلوی 1 دقیقه و 32 ثانیه کل پیام ایشونه، نزدیک 1 پاراگراف وقتی بنویسینش، ولی 2 تا متن گذاشته این ور و اون ورش و داره از روش میخونه. همیهنانه جمهوری اسلامی و رهبران نالایق و جنایتکارش ایران ما را به جنگ کشاندند و مسئول و مقصر اصلی وضعیت کنونی هستند. این رژیم پس از دهه‌ها فساد و بیکفایتی و زورگویی در شکننده ترین و ضعیفترین وضعیت خود قرار گرفته است. اما شکستن نهایی آن تنها به دست پرقدرت ملت بزرگ ایران ممکن است. ایران متعلق به شماست و بازپسگیریش نیز در دستان شماست. هر نافرمانی شما، از جمله نرفتن به محل کار، کمکاری یا دیرکاری، میتواند ضربه مؤثر بر پیکر فرسوده این رژیم باشد. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. به نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی میگویم از این رژیم جدا شوید و به مردم بپیوندید. از جانب شما مردم به جامعه جهانی میگویم به جای مماشات با رژیم اسلامی از مردم ایران حمایت کنید. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. در اون 1 دقیقه و 32 ثانیه آنچه که نمیگه نکته جدید یا مهمه. هیچ راهنمودی هم نه راهنمود داشت. اول اینکه بگم میرسم سر راهنمودش. رضا پهلوی به کشته شده های غیر نظامی و به خانواده هاشون حتی تسلیت هم نمیگه که تا اون لحظه عده‌ای زخمی و کشته شده بودن که میدونیم که ربطی به حاکمیت جمهوری اسلامی نداشتن. مردم عادی بودن. او دوباره خطاب به فرماندهان کشته نشده سپاه میگه به ما بپیوندید.
آی زنده ماندگان، فرماندهان زنده مانده، به مردم بپیوندید. به مردم ایران هم میگه ایران مال شماست، باز پس گرفتنش هم به عهده شماست. ایشون هم که نشسته پیام میده. اما تیکه خیلی واقعا نمیخوام بخندم، یعنی واقعا نباید بخندم، شما هم میتونید بخندید. میگه که نافرمانی مدنی، میگم از اپوزیسیون هم شانس نیاوردیم، میگه نافرمانی مدنی، مرد نافرمانی مدنی چیه؟ این آدما ریختن تو خیابون، قیام کردن علیه این نظام، اعتصاب را انداختن در جایی مثل کردستان، ماها تو خیابون تظاهرات داشتن، شعار مرگ بر دیکتاتور میدادن. نافرمانی مدنی مال زمانی است که مردم هنوز قادر نیستن فریاد بزنن و خواسته و مطالباتشون رو مطرح کنن، هنوز یاد نگرفتن خیابون ها رو اشغال کنن، هنوز از اعتصابات و اعتراضات خبری نیست. بعد مثلا نافرمانی مدنی چیکار میکنن؟ مثلا خود رضا پهلوی جواب میده، میگه دیرکاری کنید، کمکاری کنید یا نرید سر کار. بابا ادارات تعطیله، جمهوری اسلامی تعطیل کرده، پشت هم اعلام میکنه تعطیل میکنه. حالا الان نافرمانی مدنی شما شکلش چه شکلی میشه؟ یعنی میبینین وقتی که از اوضاع ارزیابی نداره، وقتی هیچ نهادینه نیست. ببینید من دارم حرف میزنم دیگه، به کدوم یادداشت رجوع کردم؟ شما اگر سالها درگیر مسائل سیاسی این کشور باشین، اگر با جزئیات دنبال کرده باشین، براتون بحث کردن در موردش و ارائه راه حل، اون هم در جایگاهی که بیاین ادعا بکنین در هر مصاحبه بگین من رهبری رو میپذیرم، در اون جایگاه لااقل باید بتونید بشینید جلوی دوربین و یه دقیقه و نیم به مردم کشورتون بگین جایی که امروز ایستادید جایی بسیار سختی است. براشون توضیح بدید، نه اینکه شعار این جنگ مردم ما نیست. اگر نیست و جنگ شما هم نیست، چرا هیچ جایی محکوم نمی‌کنین جنگ افروزی و جنگ طلبی رو؟ اما در هیبت یک شاه کشوری با هویت ملی و تاریخی و کوروش، همه اینا رو یادتون نره، 2000 چند سال بود، همه اینا تمامیت ارضی راستی که اینا گفتن اصلا سرش شوخی نمی کنی. همچین آدمایی اگه به این حرفایی که میزدن، که به نظر من ارتجاعیه، اما اگه به همین حرفایی که میزدن که میخوان سوارشن روی احساسات ملی مردم باور داشتن، اگر به این حرفا، میبایست حمله نظامی اسرائیل رو محکوم میکردن. رضا پهلوی حتی قادر نیست محکوم بکنه حمله به مناطق غیر نظامی رو. چرا؟ اینا این خاک منه و اون پرچمه تونه، همشون هم یه گل سینه دارن، این مال منه، منم و اینه و منم و خونم مال خاکمه و همه اینا. چقدر به ما میگفتن خائن، چقدر به ما میگفتن شما هستین که وطنتون رو دوست ندارین، چون مثلا گلومون رو پاره نکردیم سر اینکه یه لومپنی مثل ترامپ عنوان کرده که خلیج فارس از این به بعد خلیج عربی ممکنه باشه. ممکنه که آخرم نگو. در کمپین مشترک جمهوری اسلامی و سلطنت طلبان وارد نشدیم. کسایی که اون ادعا رو راجع به خاک و تمامیت ارضی و هویت ملیشون دارن و ایرانگرا هستن، خیلی جالبه. در این مورد هیچی نمیگن. همه ما میدونیم که از شرایط به وجود آمده میبایست حد اکثر بهره رو گرفت. به لحاظ سیاسی از این تضاد و تضعیف جمهوری اسلامی باید استفاده کرد به نفع انقلاب مردم. اما وقتی حرف میزنیم راجع به رضا پهلوی و مواضع سلطنت طلبان در فضای مجازی در این روزها، من رو خیلی یاد دیدار مسعود رجوی و طارق عزیز در سال 61 میندازه. نه بذارین جلوتر بریم، شبیه سازی بهتری بکنیم. دیدار سال
1365 مسعود رجوی و صدام حسین. همه سلطنت طلبان به یاد بیارن که یکی از دلایلی که چنین تبلیغ ضد مجاهدین رو میکنن دقیقاً همین دیدار بوده. یعنی همکاری با دشمنی که ما با آن در جنگ بودیم و اینا رفتن باش نشستن. البته بعداً در سال 66 برای گرفتن امکانات نظامی و غیره برای اون عملیاتی که داشتن مجدداً دیدار داشته. شمایی که میگفتین این دیدار چون اون دولت با ایران در جنگ بوده یعنی خیانت، دیدار رضا پهلوی با نتانیاهو قبل از جنگ بوده. میشه گفت مقایسه به جایی نیست. اوکی، پس گرفتم. اما امروز آیا اگر قرار باشه دیداری باشه ایشون سر باز میزنه و میگه نه، مادامی که شما در جنگ با کشور من ایران هستید من با شما نمیشینم. دوستان عزیز، تحلیل سازمان مجاهدین یا مشخصا مسعود رجوی در اون سالها عین رضا پهلوی بوده. کسی میخواد خوشش بیاد یا نیاد. یعنی فکر میکردن از تضاد دو دولت متخاصم با هم اگر با یکیشون میتونن نزدیک بشن و از امکاناتش استفاده بکنن که تازه اون موقع به دلیل اشتراک مرزی دولت عراق بیشتر میتونست این امکانات رو در اختیار بذاره، فکر میکنن به نفع سرنگونی دولت خودی باید از امکاناتش استفاده کرد و از این تضاد استفاده کرد. حالا کی خائنه؟ اگه اون خیانت بود، آیا این خیانته؟ چطور نوبت فحش دادنتون به بقیه که میرسه میگین در با دشمن خارجی همدستی کردید علیه کشور ایران؟ الان یهو میشه همدستی با اسرائیل علیه جمهوری اسلامی. هم میگین جمهوری اسلامی. وقتی میگم همکاری با دولت نتانیاهو، دولت جنایتکار نتانیاهو میکنن، ببینید on October 7th. So I know you've got some maps of what you think exactly could be happening here in these next hours of where Israel could choose to strike. What's first? Well, first of all, as you say, I think it's a matter of when and where and how strong and in what order. And this is based, the maps that we're seeing is based on the experts at FDD, Benham Ben Taleblu, Andrea Stricker, Saeed Ghasseminejad, and Mark Dubovitz, and the FDD visual intelligence team. What we've done is to analyze, first and foremost, the military infrastructure that Iran has in place, which probably will be the first target of an... ایشون میگه که ما سعید قاسمی نژاد در بنیاد دموکراسی ها، یعنی اون تیم ایران، همون تشکلی که قبلا براتون توضیح دادم که فاند اسرائیلی هم دارن، اونا براشون میگه کلی اطلاعات از زیرساخت‌های نظامی و حیاتی ایران در اختیار ما گذاشتن. خب گذاشتین دیگه. نه اینکه اسرائیل امکان دسترسی به این اطلاعات رو مستقلاً نمی داشت، ولی شما نیروی ارزونتری هستین براش که اینا رو در اختیارش بذارین. اینه که مردم حق دارن از شما، از جمهوری اسلامی که تحریک و آغازگر جنگ روانی علیه اسرائیل بوده در تمام این سالها و سال گذشتن با حمله موشکیش فضایی رو ایجاد کرد که اسرائیل بهانه حمله نظامی مستقیم داشته باشه. مردم از شماها برای این فضایی که درش هستند بدشون میاد. شما همتون از نتانیاهو تا خامنه‌ای تا آن کسانی که تحت عنوان باز پس گرفتن ایران از یک جنگ تمام عیار و کشته شدن مردم دفاع میکنن، همتون مورد خشم این مردم خواهید بود و هستید. اما میخوام بگم با کمال خوشحالی میبینیم که
مردم حواسشون خیلی جمعه. یعنی البته مردم دارن میان کم کم، در برخی از شهرها میبینیم صداهای اعتراضات هست، رقص و شادیشون هست. هنوز هرچند که همه از اون شوک در نیومدن، اما دارن کم کم خودشون رو جمع میکنن، دارن نگاه میکنن ببینن چجوری میشه از این اوضاع به نفع جنبش انقلابی اعتراضیشون استفاده بکنن. و یقینا اونچه که ما میبینیم اجرای راهنموداییشون نیست خوشبختانه. چرا؟ برای اینکه اساساً با درد جامعه بیگانه است. مردم یاد گرفتن که خودشون بهتر از هر کسی تشخیص میدن در اون لحظه چه باید بکنن و چه نباید بکنن. کسانی که در اوج انقلاب ژینا اومدن گفتن نه این تو خیابون هزینه بدین و یک فضای ضد اعتراضات خیابونی رو ایجاد کردن، اینا امروز حرفی برای اینکه بذارن راه حل جلوی پای مردم قطعا ندارن. برای همین شعارهاشون و پیامهاشون در همونجا میمونه. اما برای ما بسیار مهمه که بهش نگاه بکنیم و اجازه ندیم این گفتمانها از نبود آلترناتیو انقلابی و منسجم بتونن سوء استفاده و بهره برداری بکنن. پیام رضا پهلوی به ما نشون داد که واقعا از خیلی چیزا شانس نیاوردیم. حتی از ولیعهد یه شاه سرنگون شده توسط خود مردم شانس نیاوردیم. برای همین بهتره قدرت خودمون رو جدی بگیریم. قدرتی که میتونه با تشکیل شوراها یا کمیته‌های محلات توی این روزها، تقویت ارتباطات با بقیه، با دوستان مورد اعتماد، میتونه تشکل‌های محلی رو ایجاد بکنه که قدرت مداخله در روند حوادث رو داشته باشن، امنیت مردم رو تأمین بکنن، در صورت نیاز حتی خوراک و آذوقه تقسیم بکنن، به مجروحان بتونن رسیدگی کنن، بتونن در زمان مناسب نزدیکترین پناهگاه رو شناسایی کرده باشن، بتونن راهنمودهای کافی برای اینکه چگونه بخوابید، چگونه در قفل بکنید یا نکنید، در هر محلی بتونن تصمیم بگیرن که بالاترین حد امنیت مردم چگونه تأمین میشه، در عین حال قدرت رو از دست پاسدار و بسیجی و نیروی انتظامی بگیرن. کم کم وقتی به هم اعتماد میکنن، وقتی شرایط بدتر میشه، وقتی حاکمیت ضعیفتر میشه، اگر این نیروها خوب با هم کار کرده باشن، میتونن تصمیم به خلع سلاح پادگان ها و ایستگاه های بسیج و نیروی انتظامیشون هم بکنن. جایی که بمب میخوره بیدر و پیکره. این اتفاقاتیه که میبایست بین شما رقم بخوره. امید داشتن به چنین راهنمودایی و چنین کسانی قطعاً ما رو به دموکراسی و صلح پایدار نمیرسونه و سرنگونی جمهوری اسلامی تنها راه حلی است که میتونه جامعه رو به یک صلح پایدار و دموکراتیک برسونه. صلحی که در اون مردم قرار نباشه از سهمشون بگذرن یا سهمشون رو دوباره مثل دوران صلح ازشون بگیرن. کسانی که امروز هم شعار صلح میدن دچار این خطا هستن که صلح بدون تضمین‌های کافی توسط دولتی که کنترل روش باشه ممکن نیست. لااقل صلحی پایدار نیست. اما دارم میخواد چند کلمه با کسانی صحبت بکنم که این روزها خیلی احساسات وطن دوستانشون روی تحلیلاشون تأثیر میذاره. میخوام بگم اون کسایی که میگن آخه آخرش خاکمونه و بدون اینکه متوجه باشن در نهایت از موضع حکومت علیه
دولت اسرائیل و نتانیاهو جنایاتش موضع میگیرن، به اونا بگم که این خاک مال ما نبوده، نیست و معلوم نیست هیچ وقت بشود. اگر چنین پیش بره قطعاً من به این که این خاک اساساً مال خود اون مردم بشود همچنان با تردید نگاه خواهم کرد. این خاک و هر خاکی مال کسایی است که روش خوشبختن، حق تصمیم گیری دارن، حق و اختیار تعیین سرنوشت آن تیکه خاک رو و حاکمیت برش رو دارند و 46 سال 47 ساله که مردم ایران از این حق محروم بودن. اتفاقاً با تشدید مبارزه علیه جمهوری اسلامی که امکان تصاحب اختیار بر اون خاک رو بار دیگر به دست میارید. هر جا هستید در رابطه با شرایط آتی و احتمالاتی که ممکنه باهاش روبرو شید بحث کنید، حرف بزنید، راه حل ارائه بدید. هر کی هر فکری میکنه، هر چقدر تا حالا فعال سیاسی بوده یا نبوده، به سیاست فکر کرده یا نکرده، به طور غریزی بهتر از هر کسی شما میدونید که چگونه میتونید در صورتی که بمبی به همسایه بغلیتون خورد ازش حمایت بکنید، مراقبت از خودتون بکنید و چطوری میتونید نذارین کسی رو بگیرن فقط به این دلیل که داره فیلم میگیره از اون ساختمانی که ویران شده و از انسانهایی که کشته شدن. ثبت تمام جنایات جنگی کار شماست، چه از سوی جمهوری اسلامی باشه در دستگیری فعالین، همچنان در تداوم جنگ آفرینیش علیه مردم خودمون، علیه مردم منطقه. فراموش نکنید جمهوری اسلامی دقیقاً مثل نتانیاهو اتهام کشتار جمعی و استفاده از سلاح‌های شیمیایی، کودک کشی در سوریه رو داره بیش از 10 سال. برای همین هستش که مبارزه علیه جمهوری اسلامی به عنوان یک دولت جنگ طلب، به عنوان یک دولت سرکوبگر، به عنوان یک دولت ناقض حقوق بشر و به شدت ضد بشری فقط از عهده خود مردم ایران و با رویکرد رسیدن به رفاه و دموکراسی است. تأکید میکنم هیچ اقدامی علیه جنگ اگر با خواست دموکراسی و رسیدن به آزادی ما گره نخوره، برگشتن به روز قبل از آغاز جنگه، یعنی روز فجایعی که 47 سال تجربه شده دارید. من امیدوارم این شوکی که این چند روز اول تو اذهان مردم هست و گرفتارشون میکنه و حق هم دارن، با برطرف شدن شروع بکنن به پیدا کردن راه حل، شروع بکنن به تداوم زندگی و مبارزشون. کم کم داره میاد، کم کم مردمی که در مقابل مرگ شادی پیشه میکنن دارن میرسن، کم کم از هر امکانی داره برای اینکه شعاری طرح بشه علیه جمهوری اسلامی استفاده میکنن. یادتون نره اما شما تمام این سالها هزینه دادین، کشته دادین، آسیب دیدید، شغلتون رو از دست دادید، فرزندانتون ازتون دور شدن، زندان رفتید، سرکوب شدید. این مبارزه شماست. پیروز این مبارزه میبایست خود شما باشین. قرار نیست ایران رو باز پس بگیرید و تحویل دیگری بدهید. ایران رو باز پس بگیرید و نگهش دارید. مال خودتونه. شما مردمی که امروز تو خیابونا دارین بوی باروت رو حس میکنین، حقتونه که طعم آزادی رو در فردای ایران بچشید. بر شما روا باد. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین. امیدوارم که این روزهای سخت رو با هزینه پایین از سر بگذرونیم. مراقب خودتون، دور و برتون و
عزیزانتون باشید.